دادگاه منطقه شرقی ایالت پنسیلوانیا به محاکمه پرونده یک شهروند تاجیکستان سر کرده است. بر اساس مواد پرونده عبدالله محیدینوف به حضور و اذیت زوجه سابقش گمانبر می شود. در این سندها گفته می شود که خود محیدینوف اتهام را نپذیرفته است. مقامات انتظامی امریکا در پرونده نوشتند که عبدالله محیدینوف از 27 مارس تا 17 مای سال 2024 در خودرو زوجه سابقش 7 ایرتگ نصب کرده گشتگذار او را پنهانی از تلفن موبیلیش نظارت داشت. ایرتگ یک تجهیزات خرد تکمه مانند ساخته اپل است. بعضی از رسانه‌های امریکا با بحث به این قضیه شرکت اپل را تنقید کردند که از سال 2021 تکمه‌های $29 ایرتگ را به بازار برآورده و اون به یک ابزار مردان زن‌آزار تبدیل شد. مفتشان درباره انگیزه و این عمل شهروند تاجیکستان تفصیلات ندادند، اما ظاهراً رشک سبب چنین رفتار محیدینوف شده است. تفتیشات از زن سابق عبدالله محیدینوف تنها 3 کن نام برده است. معلومات درباره او و موقعش به قضیه دسترس نیست. بنا به عیبنامه اعلام کرده مفتشان دادستانی امریکا، عبدالله محیدینوف همسر سابقش را به واسطه مکزیک به حکم امریکا درآورده است. گفته می شود این زن بجز از عبدالله خویش و اقربا در امریکا نداشت. اما در پرونده ذکر کردند که با گذشت چند محیدینوف به آزار و اذیت روانی و تهدید زوجه سابق خود سر کرد. از جمله گفته است اگر نافرمانی کند عکس و نوارهای برهنه و شهوانیش را نشر خواهد کرد. در یکی از مکاتبه ها همسرش را بهتر از حیوان تصویر کرده است. با هدف نظارت گشت و گذار زوجهش در چند قسمت های ماشینی او ایرتگ ها را نصب کرده است. روز 27 مارس زوجه سابق او یکی از این تکمه ها را یافته به ماموران بیوروی تفتیشات فدرالی از تعقیب شدن خود از جانب همسر سابقش خبر می‌دهد. گفتن مفتشان پس از این ماموران تفتیشات فدرالی عملکرد محیدینوف را زیر نظارت گرفته یکی از ایرتگ ها را غیر فعال کردند. طبق متن پرونده محیدینوف به زن سابقش زنگ زده او را به یک نقطه شستشوی ماشینا برده و سپس تریزه های او را کوفته طلب کرد که چرا به زنگهایش جواب نمیدهد. در نهایت ماموران روز 17 مای محیدینوف را بازداشت کردند. پس از گفتگو به گفته مفتشان در تلفن او ذخیره پیدا شد که در آن حدود 140 عکس و ویدیوی محرمانه همسر سابقش نگاه داشته میشد. رادیوی آزادی روز 20 آگوست با نسخه وثیقه حبس عبدالله محیدینوف و عیبنامه رسمی نسبت به او که تعقیب نام دارد آشنا شد. وی در مرافعه همه عیب‌های وارد شده را نسبت به خود رد کرده است. در صورت اثبات شدن اتهام به وی تا 5 سال زندان و $250,000 جریمه تهدید میکند. مفتشان همزمان او را عضو یک شبکه روسی قاچاق انسان نامبر کردند که به منابع بزرگ مولوی دسترسی دارد و با جنایت‌های متشکل فراملی علاقه‌مند است. در جریان تفتیشات معلوم شده است که در 7 ماه سال 2022 به صورت حساب بانکی محیدینوف به مبلغ بیش از $12 میلیون وارد شده است. یک حساب بانکی دیگر او در 3 ماه سال 2023 تقریباً $12 میلیون معامله داشته است. نظر وکیل مدافع و یا نزدیکان عبدالله محیدینوف فعلا دسترس نیستند. یکی از مهاجران تاجیک در امریکا که چند سال پیش عبدالله محیدینوف را از نزدیک میشناخته است او را شخص کارچلان و یا رسان توصیف کرده است. من جزئیات معامله‌اش را نمیدونم، اما بسیار کار میکرد. به مهاجران کار یافته و از این حساب کم و بیش پول به دست می آورد. انسان آرام، با تقوا و با ادب بود. خشونت و بدرفتاریش را ندیده بودم. آن زمان همسرش نبود. گفت همصحبت ما نامزادگان کشورهای آسیای مرکزی وقتهای آخر به سبب چندین مورد کشتار و بازداشت در امریکا رسانه‌ای می شود. از جمله رسانه‌های امریکایی روز 11 ایون به نقل از منبع‌های خود در مقامات انتظامی این کشور خبر دادند که 8 سوده تاجیکستان به گمان ارتباط با گروه‌های تروریستی دولت اسلامی یا داعش دستگیر شدند. در 2 سال اخیر صدها مهاجر از تاجیکستان به واسطه مکزیک وارد امریکا شده، بعضی از آنها خواهان پناهندگی شدند. مهاجران تاجیک در امریکا اساساً در بخش بارکشانی، خوراکرسانی، ساختمان و راندن تاکسی کار میکنند. چند پیش ایالات متحده شرایط ورود مهاجران از جمله تاجیکان را به این کشور سخت‌تر کرد.